اگر شر وجود نداره پس چرا اون رو میبینیم؟ سلام، به آرت نویس خوش اومدی. تا به حال به این فکر کردی اگر شر واقعا یه چیز مستقل نیست پس چرا تقریبا در تمام تاریخ هنر براش یه شکلی ساختیم؟ برای شر چهره ساختیم، بدن ساختیم، هیولا ساختیم، شیطان ساختیم، جهنم ساختیم. اما یه سوال عجیب این وسط وجود داره. اگر شر وجود مستقل نداره، دقیقاً دارین چه چیزی رو تصویر میکنین؟ این سوال ما رو از یک بحث فلسفی خیلی قدیمی به تاریخ هنر و حتی به انیمیشن و هنر مدرن میرسونه. پس بیاین از ابتدا شروع کنیم. یکی از قدیمی ترین پرسش ها درباره شر اینه که اگر خداوند هم قادر مطلقه و هم خیرخواهه پس شر از کجا میاد؟ هیوم این مسئله رو با بازگشت به پرسش مشهور اپیکور مطرح میکنه. اگر خدا میخواد جلوی شر رو بگیره ولی نمیتونه پس ناتوانه؟ اگر میتونه و نمیخواد پس خیرخواه نیست؟ و اگر هم میتونه و هم میخواد جلوی شر رو بگیره پس شر از کجا اومده؟ اما قبل از اینکه بخوایم جواب این سوال رو بدیم باید یک چیز رو مشخص کنیم. اصلا وقتی میگیم شر درباره چه چیزی حرف میزنیم؟ در یک تقسیم بندی مشهور شر رو به 3 دسته تقسیم کردن. شر متافیزیکی، شر اخلاقی و شر طبیعی. شر متافیزیکی یعنی نقص و محدودیتی که یک موجود مخلوق در مقایسه با کمال مطلق خودش داره. شر اخلاقی چیزایی مثل ظلم، خیانت، قتل، انتخابای نادرست انسان. و سومی شر طبیعی مثل زلزله، بیماری، سیل، طوفان و تمام رنج‌هایی که لزوماً نتیجه انتخاب انسان نیستند. این تقسیم بندی مهمه چون از همینجا متوجه میشیم که شاید شر یک چیز واحد نباشه. اما سوال بزرگتر هنوز باقی مونده. آیا شر اصلاً وجود مستقل داره؟ اینجاست که یه خط فکری خیلی مهم در فلسفه غرب شکل میگیره. افلاطون شر رو نه به عنوان یک جوهر مستقل بلکه در ارتباط با دور شدن از خیر و حقیقت میفهمه. در این نگاه انسان ممکنه به دلیل جهلش، ناتوانیش در شناخت خیر حقیقی به سمت چیزی بره که در ظاهر براش خیر به نظر میرسه. پس شر لزوماً یه هیولا نیست، ممکنه از ندونستن شروع بشه. ارسطو مسیر دیگه ای رو دنبال میکنه. برای اون هر موجودی غایت و کمالی داره. وقتی چیزی از غایت طبیعی خودش دور میشه یا از اعتدال خارج میشه نقصان شکل میگیره. پس شر رو میتونیم به نوعی انحراف از نظم و کمال بدونیم. حتی توی اخلاق هم مسئله اعتدال اهمیت پیدا میکنه. یعنی شر میتونه در افراط و تفرید در خارج شدن از تعادل عقلانی خودش رو نشون بده. پس باز هم با یک موجود شرور مواجه نیستیم. با یک اختلال در نظم مواجهیم. بعد به فلوتین میرسیم. در فلسفه نوافلاطونی واحد سرچشمه وجود، خیر و زیباییه. هرچه از این مبدأ دورتر میشیم از کمال فاصله میگیریم. پس شر نتیجه یک موجود مستقل نیست. نتیجه کاهش کمال و دور شدن از مبدأ. حتی ماده هم ذاتاً شر نیست. بلکه در پایین ترین مرتبه وجود زمینه برای نقصان و زشتی بیشتر میشه. و نکته جالب اینجاست که فلوتین معتقده که وجود عناصر ناقص و زشت لزوما زیبایی کل جهان رو از بین نمیبرند. مثل سایه توی اثر هنری. سایه به تنهایی شاید یه چیز تاریک و ناخوشایند باشه، اما در ترکیب با کل تصویر میتونه بخشی از هارمونی اون باشه. این ایده بعداً مسیر بسیار مهمی رو طی میکنه. در تفکر آگوستین شر به شکل روشنتری به عنوان فقدان خیر مطرح میشه. شر یک جوهر مستقل نیست،
به بیان ساده تر، شر چیزی نیست که کنار خیر ایستاده باشه و با اون بجنگه، بلکه شر زمانی پدیدار میشه که چیزی از خیر و کمال خودش فاصله بگیره. به همین دلیل در یک نگاه حتی یک موجود شیطانی هم صرفاً به دلیل ظاهر یا ماهیتش منشأ مستقل شر نیست. شرارتش به فساد اراده و دور شدن از خیر مربوط میشه. این نکته برای هنر خیلی مهمه، چون اگر شر یک موجود مستقل نباشه، اون وقت تصویر کردن شر به شکل یک هیولای مستقل خودش یک تصمیم هنریه. توماس آکویناس هم این مسیر رو ادامه میده. اون وجود شر رو انکار نمیکنه، اما اون رو عدم خیر مینامه. شر در یک موجودی تحقق پیدا میکنه که خودش در اصل داره خیر و وجوده، اما دچار فقدان یا نقصان میشه. بنابراین حتی وقتی درباره شر صحبت میکنیم، بازم در حال صحبت کردن درباره چیزی هستیم که به نوعی به خیر وابسته است. یعنی شر بدون خیر قابل تعریف نیست. اما لایبنیتس یک سوال دیگر رو وارد بحث میکنه. اگر خدا جهان رو آفریده، چرا جهانی رو آفریده که در آن شر وجود داره؟ پاسخ این سوال اینه که جهان موجود بهترین جهان ممکن است. این به این معنی نیست که شر خودش هدف آفرینش بوده، بلکه ممکنه بعضی شرور بخشی از نظمی باشن که در مجموع بهترین نتیجه رو ایجاد میکنن. مثل همون سایه‌ای که توی تصویره. اگرچه به خودی خودش تاریکه، اما ممکنه برای کامل شدن ترکیب ضروری باشه. اما با کانت یک اتفاق مهم رخ میده. بحث شر بیشتر به درون خود انسان منتقل میشه. کانت درباره چیزی صحبت میکنه که به اون شر بنیادین میگن. انسان آزاده، میتونه قانون اخلاقی رو انتخاب کنه، اما در این حال تمایلات و منافع شخصی خودش رو هم داره. مشکل زمانی ایجاد میشه که انسان از روی اراده خواسته شخصی خودش رو بر اون قانون اخلاقی مقدم کنه. اینجا دیگه شر فقط یک مسئله درباره ساختار جهان نیست. شر تبدیل میشه به مسئله انتخاب انسان. یعنی شاید خطرناکترین هیولا لزوماً اون موجودی نباشه که ظاهرش هیولاییه. ممکنه یک انسان عادی باشه. و اینجا دقیقاً همون نکته‌ای هست که فلسفه وارد هنر میشه. اگر شر یک موجود مستقل نیست، چرا ما براش بدن ساختی؟ چرا توی هنرهای غربی شر اینقدر با هیولا، زشتی، بدن دفرمه، جهنم و تصاویر ترسناک همراه میشه؟ توی بسیاری از نمونه‌های هنرهای غربی شر به شکلی بسیار عینی و قابل مشاهده توی تصویره. هیولا واقعا باید شبیه هیولا باشه، جهنم باید وحشتناک باشه، بدن شرور میتونه دچار تغییر شکل بشه، اما توی نگارگری ایرانی با یک منطق متفاوت روبرو میشی. توی اینجا شر لزوما قرار نیست کل تصویر رو به آشوب بکشه، بلکه میتونه به صورت نمادین، کنترل شده درون یک نظم کلی قرار بگیره. یعنی حتی وقتی شر وارد تصویر میشه، ساختار کلی تصویر همچنان اون نظم و هماهنگی خودش رو حفظ میکنه. پس اینجا یک تفاوت جالب شکل میگیره. فلسفه غرب و حکمت اسلامی توی سطح نظری یه سری نقاط مشترک مهمی درباره عدم استقلال شر دارن. اما یه سوال دیگه، اگر شخصیت شرور الزاماً نباید ظاهر شرور داشته باشه، پس چه چیزی اون رو شرور میکنه؟ اینجا دوباره باید به افلاطون، آگوستین و کانت برگردیم. شاید شر در ظاهر نباشه، شاید در تصمیم باشه، در اراده باشه، در انتخاب، در رابطه انسانها با دیگران، در ترجیح دادن منافع شخصی بر خیر عمومی. و این ایده برای هنر معاصر بسیار مهمه، چون به ما اجازه میده شخصیت شرور رو از یک هیولای ساده فراتر ببریم. یک شخصیت میتونه کاملا انسانی باشه، حتی زیبا باشه، حتی جذاب باشه، اما درون خودش یک نظام اخلاقی ویرانگر داشته باشه. پس برگردیم به سوال اول. اگر شر وجود نداره، پس چرا اون رو میبینیم؟
شاید پاسخ این باشه که ما شر رو مستقیما نمیبینیم. ما نشانهای اون رو میسازیم. ما فقدان خیر رو تبدیل به یک چهره میکنیم. انحراف رو تبدیل به یک بدن میکنیم. فساد اراده رو تبدیل به یک شخصیت میکنیم و ترس خودمون رو تبدیل به هیولا میکنیم. بنابراین شاید مسئله این نباشه که شر چه شکلیه، بلکه سوال جذابتر این باشه که ما برای چیزی که نمیتونیم به سادگی ببینیم چه شکلی ساختیم؟ و شاید دفعه بعد که در یک اثر هنری با یک هیولا روبرو شدیم، بد نباشه از خودمون بپرسیم که آیا این تصویر واقعا شر رو نشون میده یا فقط تصویریه که انسان از شر ساخته؟ و شاید همین سوال فاصله بین فلسفه، نگارگری و هنر معاصر رو به یک مسیر واحد تبدیل کنه. ممنونم از نگاهت. نظرات و سوالاتت رو برام کامنت کن. باعث دلگرمیمه. حتما کانال رو سابسکرایب داشته باش و لطفاً اگر دوست داشتی ویدیو رو لایک کن.